جوانان جز سالان چه فرمید دو شد نه؟ شما چی بفرمایید آش بدم این بندگاه یه فقط بگم خوب باشه از طرف خودشه باز کیسیه یا تو زیاد نگاه نکن من پایین قیدونه جوانان جز سالان
بفرمایید. حس نمی‌کنی خوشی؟ آبی لباشک نمی‌کنی؟ بعد رفتم باید برای چرا خوشم خواهش کنم میدم چرا بمیدم دشت نده ما کلن پیاده نباشد چه فرمید داشت شد نه؟ ایرانی هم رفتیم که بوده بفرمایید.